اومدیم یه روستا توی آمریکا که هنوز مردمش به سبک 200 سال پیش زندگی میکنن و هیچ نوع اعتقادی به تکنولوژی ندارن. اینجا روستای آمیش هاست توی ایالت اوهایوی آمریکا. البته آمیش ها تو قسمت‌های مختلف آمریکا هستن، حتی تا بلیز هم رفتن. معروفن به اینکه اصلا از تکنولوژی استفاده نمی‌کنن. حالا می‌خوایم بریم وسط روستاشون و باهاشون صحبت کنیم و از نزدیک باشون معاشرت داشته باشیم و به چش خودمون ببینیم که سبک زندگیشون به چه شکله. همچنین توی این ولاگ یه سری جنبه‌های دیگه ایالت اوهایو رو هم می‌بینین. سفرمون از شهر کلیولند شروع میشه، یکی از شهرهای مدرن و باحال اوهایو. یه گشت مختصری اونجا میزنیم، بعد میریم طبیعت زیبای ایالت اوهایو رو می‌بینیم تا برسیم به این روستای آمیش ها و همچنین یه سری از روستاهای اطراف هم توی همین ویدیو بهتون نشون میدیم. با ما همراه باشید برای ویدیوی متفاوت و روستایی در آمریکا. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلورر. بزن بریم. جوری میخوردن به شیشه ماشین که انگار بارون داشت میومد. یه همچین ساختمونی که دهه‌ها بلندترین ساختمون دنیا بوده اینجا قرار داره. اینجا معروف‌ترین جاذبه توریستی شهر کلیولنده. راکن رولر واقعی ایشونه ها، بقیه عداشو در میاره. میبینید چقدر رنگ داره سنگای پشت این آبشار. و همین الان رسیدیم به منطقه آمیشای آمریکا که همه همدیگه رو میشناسیم. قشنگ یعنی تک تک آدمایی که تو خیابون میبینن رو میشناسن. توی قرن 18 هم آمیشا از سمت آلمان و سوئیس شروع کردن مهاجرت کردن. ای خدا چقدر خوشگله. فکر کنم بعد نشسته پشت کامپیوتر. How many grandchildren? 29 grandchildren. اینا رو بهش میگن خونه اولد اوردر. این فرقه هایی که یه ذره متعادل ترن لباسای روشن میپوشن. الان رسیدیم به شهر کلیولند. اینجا یه ایربی‌ان‌بی گرفتیم، در واقع از سایت ایربی‌ان‌بی یه دونه اتاق توی یه خونه گرفتیم که بمونیم. اینجا رو نگاه کنین چه صحنه‌ایه. نگاه کن تمام این حشره ها که بهشون مثل این که میگن میفلای، مگس ماه می، اینا تو کل جاده از دیترویت اومدیم اینجا یه جوری میخوردن به شیشه ماشین که انگار بارون داشت میومد. ما همینجوری میگفتیم وا مگه میشه این همه حشره پشت سر هم و به طور پیوسته. مثلا کل مسیر 2.5 ساعت اینا داشتن میخوردن به شیشه و من هی شیشه رو پاک میکردم همینجوری دوباره پر میشد. الان کل شیشه ماشین رو کثافت گرفته. بعد پشت در وایستادن، نگاه اگه بشه دیدش، همشون منتظرن یه لحظه در باز بشه بیان تو. صاحب ایربی‌ان‌بی که الان اومد استقبالمون گفتش که فقط 5 روز در سال کل این قسمت از آمریکا میشه پر این پشه ها اواخر ماه می و بعدش هم دیگه نیستن که میرن تا سال بعد. خلاصه ما دقیقاً توی همین فصل این پشه ها اومدیم. اتاقمون هم بالای این پله هاست. همونطور که گفتم یه اتاق گرفتیم توی خونه. ساعت 11 ما رسیدیم کلیولند، ولی دیگه آخر گفتیم که امشب هم بیایم یه چرخی بزنیم و شهر رو توی شب یکم ببینیم. Why no one else can take me there? It's the birth of a moment, tremble and show something that keeps on growing. با اون که ساعت 11 شب رسیدیم به کلیولند و روز سه‌شنبه بعد از تعطیلات هست. هیچ که تو خیابونا نیست. دوست داشتیم که ببینیم شب رنگ و لعاب شهر چه شکلیه. واسه همین تا رسیدیم زدیم بیرون. هوا چطوره؟ ولی خیلی وحشتناک بد نیست چون باد زیاد نمیاد. اینم از بار استریتش که پر از خالیه ولی خوشگله، یعنی رنگ و نورش قشنگه. میتونم تصور کنم که یه جمعه شب یا شنبه شب اینجا میتونه چقدر باحال باشه.
تولدم که داریم اینجا. اینم میتونه چیز باحالی باشه. کابوییه بارش. رسیدیم به پابلیک سکویر کلیولند، میدون اصلی و قلب شهر که میبینین توی شب این شکلیه. اونجا هم نوشته کلیولند. نورپردازی قشنگی هم داره، ارزش داشت که تو شب بیایم ببینیمش. این هم ساختمون بلندی که رنگارنگه و از همه جای شهر دیده میشه. این ساختمون اسمش هست ترمینال تاور، برج ترمینال، که سال 1930 ساخته شده و زمانی که ساخته شده بلندترین ساختمون دنیا بوده و تا دهه‌ها هم به عنوان دومین بلندترین ساختمون دنیا باقی میمونه. واقعا هیچ وقت فکرشو نمی‌کردم که یه همچین آسمون خراش مهم و تاریخی توی اوهایو باشه، توی کلیولند. یعنی همیشه اوهایو تو ذهن آدما، تو ذهن اکثر آدما، من جمله خودم، یکی از ایالت‌های حاشیه‌ایه که شاید خیلی خبر خاصی نباشه و شگفتی خاصی نداشته باشه، ولی یه همچین ساختمونی که دهه‌ها بلندترین ساختمون دنیا توش بوده اینجا قرار داره. اینم که یادبود جنگجوها و دریانورداست در جنگ داخلی آمریکا که توی دیترویت هم یکی دیگه از این یادبودا بود که مربوط میشه به جنگ داخلی که در نهایت منجر شد به یک پارچه موندن و یکی موندن ایالات متحده آمریکا به عنوان یک کشور. و این جنگ سر آزادسازی برده‌ها شروع شد. ایالت‌های جنوبی که موافق نبودن برده‌ها جدا بشن، می‌خواستن برای خودشون جدا بشن و این جنگ داخلی باعث شد که این اتفاق نیفته، هم برده‌ها همه جا آزاد بشن و برده‌داری ممنوع بشه، همین که آمریکا یک کشور بمونه. حالا دور تا دور این میتونیم چیزهای مختلف رو در مورد این جنگ داخلی ببینیم. اینه که مجسمه شروع جنگو به نمایش گذاشته، یعنی در واقع شروعش توی اوهایو، زمانی که رسید به ایالت اوهایو. این طرف داره برده‌ها رو نشون میده، به نماد از آزادسازی برده‌هاست. اینم یه نماد دیگه از جنگ و جنگجوها در جنگ و باز این طرف هم به همچنین. این هم تامیل جانسن، یکی از سیاستمدارای اهل اوهایو که تو قرن 19 کمک کرده به برداشتن قدم‌های بزرگی در آزادسازی بازار و قوانین اقتصادی آمریکا. به خاطر همین خیلی بهش افتخار میکنن تو اوهایو. کنارش هم یه کلیسای سنگیه مربوط به اوایل قرن 19. دیگه ما این پابلیک سکویر رو هم دیگه تو همین شب اومدیم فیلماشو بگیریم. باید بگم که پارک کردن اینجا خیلی خیلی سخت بود، به خاطر همین دیگه تو روز بر نمیگردیم اینجا، وقتمون هم محدود. فردا یعنی با اون که شب و هیچکی نیست جا پارک پیدا نمی‌کردیم. یه جا هم توی هتل رفتیم پارک کنیم، دیدیم که به محض ورود $25 شارژ میکنه، بیشترم بمونی یهو میره رو $40. یه فیلم کوتاه از روزش هم میذاریم که ببینین اینجا چه خبره. اینجا قلب تپنده شهر کلیولنده. برگشتیم ایربی‌ان‌بیمون. این صحنه رو فقط نگاه کنید، یعنی منتظرن ما این در رو باز کنیم خونه رو آباد کنن باز کنیم بریم تو. وای اینجا رو من میترسه. 1 2 3 ای نکبتا. اخ نگاه کن. وای این وضعیت اوهایو 5 روز در سال. اینم از اتاق ما توی این ایربی‌ان‌بی. اتاق خوب و جاداریه و تازه دستشویی خصوصی خودمون هم داریم بالای پله ها. اینم بخشی از سفر کم هزینه است که بعضی جاها میایم ایربی‌ان‌بی میگیریم. حالا بعضی جاها ایربی‌ان‌بی رو چک می‌کنیم می‌بینی آخرش هتل بگیری بهتره، ولی بعضی جاها مثل اینجا واقعا قیمتش نصف ارزون ترین هتل‌های قابل قبول در میومد، واسه همین خیلی به صرفه بود. صبح شد و از این ایربی‌ان‌بیمون اومدیم بیرون، وسایل رو گذاشتیم توی ماشین و آماده ایم که دوباره بزنیم به جاده های آمریکا توی ایالت اوهایو. امروز دیگه
اومدیم بیرون که تو روشنایی بیایم کلیولند رو ببینیم. نه این پشت صحنه من نمایی از این شهر رو داریم میبینیم و اومدیم دیگه قشنگ گشت و گذارمون رو شروع کنیم. اینم یادبود آتش نشانیایی هست که حین انجام وظیفه کشته شدن. اینجایی که الان اومدیم هاربر شهر کلیولند، اسکلشه که میگن قشنگترین نقطه شهر. یه دونه راک اند رول هال اف فیم هست که الان میخوایم بریم براتون توضیح بدیم که قضیهش چیه. معروف ترین جاذبه شهر کلیولنده. اینجا هم یه دونه مرکز علوم تحقیقاته و میبینیم که ناسا هم توش یه دونه مرکز داره. ناسا گلن ویزیتور سنتر داره الان اینجا ساختمون ساینس سنترشه، اونورم که قسمت ناساشه. اومدیم یه سر داخل ساختمون رو ببینیم ولی دیگه وقت نمی‌کنیم که بریم کامل موزه و مرکز علوم تحقیقات رو بگردیم. بیشترم انگار مال بچه‌هاست، انگار بچه مدرسه‌ای‌ها رو میارن اینجا با علوم ابتدایی آشناشون کنن. Everybody seems to know that I'm the one who crossed the line and it got me lost. Everybody says the same, searching for a way to find a path back to self-control, but it got me lost. Everybody claims the same. خوردیم به یه در بسته. اینجا یه پیاده روه که میتونیم از این پل عبور کنیم بریم اون سمت لیک اری، ولی از اینجا چون کشتی‌های بزرگتر نمیتونن رد بشن از این پل چون به خاطر کوتاهیش، مجبورن که این پل رو باز کنن که این کشتی‌ها از قسمت بندر بتونن وارد این دریاچه اری بشن. حالا ما باید وایسیم تا این پل بسته بشه. Really, you're the one to blame. بفرما. اینم از بندر کلیولند که میگن قشنگترین جای شهره. حالا چند تا ویژگی جالب راجع به شهر کلیولند بهتون بگیم. اول اینکه اینجا اولین شهریه توی آمریکا که با استفاده از چراغای برقی شهر رو روشن کردن. یعنی جدا از برق خونه ها که حالا محل تولدش اینجا نیست، ولی محل تولد نورپردازی خیابونی توی آمریکا همین شهر کلیولنده. و چیپس سیب زمینی هم اولین بار اینجا به تولید انبوه رسیده. خلاصه همین کلیولند که واقعا من انتظار نداشتم که اولین باشه توی سری چیزا، واقعا فرای انتظاراتم بوده. حالا اونجا هم دریاچه ایری که دیدیم بین آمریکا و کانادا قرار داره. یه دریاچه به نسبت بزرگه که کلی شهرهای هم آمریکا هم کانادا دور و برش هستن و این شهر کلیولند بین تمام این شهرها بزرگترین شهره. پشت سرمون موزه راک اند رول کلیولنده که بزرگترین موزه راک اند رول تو کل دنیا. اینجا معروفترین جاذبه توریستی شهر کلیولند. خیلی‌ها معتقدن که کلیولند زادگاه سبک موسیقی راک اند روله، هرچند که ادعای منفیس تنسی برای این لقب شاید قوی‌تر باشه، ولی خود کلیولندی‌ها که کاملا معتقدن که اینجا زادگاه راک اند روله و بزرگترین موزه‌ش هم که اینجاست. خیلی از کنسرت‌ها هم اینجا برگزار میشه. همین امروز هم اینجا یه دونه کنسرت، به خاطر همین خیلی اینجا الان شلوغه و پارکینگی رو بردن فوق‌العاده سخت بود و این کنسرت هم اینجا زیاد اتفاق میفته. اینجا شهر راک اند روله. عجب تیپی داره دوستمون. راک اند رولر واقعی ایشونه ها، بقیه اعداشو در میارن. یا اصلا مدونا هم به راک اند رول ربط داره. چیزی هم که نمیدونستم اینه که ساتردی نایت لایو هم مثل که اینجا برگزار میشه. یه شوی خیلی خیلی معروفه که ما اکثرا با خالم و شوهر خالم میشستیم نگاه میکردیم. این بار سیار رو ببین بیرون سالن زدن.
خوشگله. صدای پرنده ها رو گوش کنین. از شهر کلیولند دیگه زدیم بیرون. الان اومدیم تو قسمت‌های طبیعت ایالت اوهایو و داریم میریم سمت دهکده‌های آمیش‌ها، ولی توی راه اومدیم اول پارک ملیه. صدای پرنده. پارک ملی کویاهوگا رو ببینیم که معروف به آبشاراش و یکی از پارک ملی‌های خیلی زیبای آمریکاست و ورودی هم نداره، برخلاف اکثر پارک ملی‌ها که باید 30-40 دلار ورودی بدی. اینجا همینجوری میری قسمت‌های مختلفش پارک می‌کنی و میری این آبشارهای زیبا رو می‌بینی. حالا بریم چند تاشو ببینیم و ادامه بدیم به سمت روستاهای آمیش‌ها. مقصد اولمون وایاداکت پارک، اولین آبشارمون اینجاست. یه نم بارونی هم داره میزنه. آیسی هم گرفتیم و خیلی هوای خوبیه. حالا هوای زیباییه تو این طبیعت و نم بارون. آره تارزان بود. ما همین الان داریم انگری برد رو توی دنیای واقعیش میبینیم. خودشه ها. آره این هم عصبانیه. معلومه نه؟ آره معلومه. معلومه مشخص. حرف میکنه تو فوکا. رسیدیم به اولین آبشارمون تو این مسیر، آبشار تینکر لیک. یه دونه بچه آبشار هم این پشتمونه. برای غذا و چند ساعت کار کردن همینجوری اومدیم نزدیک همین کلیولند و نزدیک آبشاره که الان توش بودیم یه دونه کافه رستوران محلی و قراره که چند ساعتی رو اینجا بگذرونیم. وضعیت ما مثلا وسط روتین. عصر شد و اومدیم برای آبشار بعدی. یکی اسمش هست برندی واین فالز ولی همچنان تو همون نشنال پارک کویاهوگاه. یه بارون همچین ریز زیادی هم داره میاد، هم دونه ریزه هم زیاده. آره تو این مدل جنگلا واقعا خیلی میچسبه، بارون میچسبه. ولی خب من که 8 کیلو فقط بار آوردم کاپشن بارونی با خودم نیاوردم. من این لباسم خیس بشه کلا لباس گرم دیگه ندارم تو این سفر. حالا اینجا انقدر تراکم درخت زیاد شد که دیگه اصلا بارون حس نمیکنه. این چه آبشاریه؟ آروم بیا لیز نخوری. میبینید چقدر رنگ داره سنگای پشت این آبشار؟ این رنگا قصه های 300-400 میلیون ساله زمین شناسی رو میگه. اینجا یه سری توضیح در موردش نوشته، میگه که این سنگا 300-400 میلیون سال پیش شکل گرفتن به صورت لایه‌ای و هر لایه‌ای یه داستانی از یه عصری از کره زمین رو تعریف میکنه، در حالی که این آبشار 10,000 سال پیش بعد از عصر یخبندان شروع شده و همینطور که اومده فرسایش داده این لایه‌های مختلف و رنگ‌های مختلف رو رو کرده که از توش میشه داستان‌های زمین شناسی میلیون‌ها سال پیش رو در آورد. اینجا بالای اون آبشار است که الان از پایین داشتیم می‌دیدیمش. آدم حس می‌کنه روش راه بره میره تو. آره اینا سنگه ولی به نظر میاد که نرم باشه.
و همین الان رسیدیم به منطقه آمیشای آمریکا. رسیدیم به شهر برلین که یکی از روستاهای آمیشنشین اینجاست. اینجا یه دونه هتل گرفتیم به اسم برلین هریتیج این که کلی سرچ کردم یه جایی باشه که حس و حال خونه های آمیشو داشته باشه. حالا بریم داخلش رو ببینیم چه شکلیه. دلیلی هم که اینجا اسمش برلینه اینه که این آمیشا اصالتا آلمانی و سوئیسی هستن دیگه و حالا بیشتر راجع بهشون صحبت می‌کنیم در ادامه. برای تور اتاق در قسمت آمیشا. یا واقعا حیف شد دیگه، دوست داشتیم ایر بی ام بی بگیریم توی منطقه همین آمیشا و با خود خانواده آمیشا که بعد فهمیدیم که کلا اینا اعتقادی به همچین چیزای ایر بی ام بی و اینا ندارن. دوست ندارن خیلی کسایی که نمیشناسن و وارد خونه زندگیشون کنن. برای همین دیگه این نزدیکترین چیزی بود که تونستیم توی منطقه بگیریم و خب خیلی هم ریویوهای خوبی داشت. آخر شب ساعت 9 دیگه همه جا بسته است، فقط این مغازه دیری کوین باز بود که اومدیم همینجا یه غذایی بخوریم. همینجا هم یه سری از این عزیزان آمیشو می‌بینیم. اینم از غذای ما توی این رستوران دیری کوین. آره در کنار آمیش‌های عزیز پشت سر ما. یه سالاد گرفتیم و سیب زمینی، سالاد کریسپی چیکن. شانس ما دقیقاً پنجشنبه 29 می تو برنامه‌مون بود که اینجا باشیم و امروز دقیقاً یه دونه جشن آمیشه به اسم اسنجن دی، یه دونه عیدشونه. تمام بیزینس‌هاشون بسته است، تمام مزرعه‌هاشون که میشه رفت بازدید کرد بسته است، همه چیز کلاً بسته است. و الان برای نمونه نگاه کنین، الان مثلا زنگ می‌زنیم به این خونه میگه چه روزایی بازه. We are open Thursday, Friday and Saturday from 10 to 5. Reservations are not needed for groups less than 20 people. We will be closed on Thursday, May 29th in observance of Ascension Day. Thank you for calling and have a great day. همه پنجشنبه جمعه شنبه به جز پنجشنبه 29 می. اصلا به خاطر همین هم هست که انقدر اسبم کمتر تو خیابون می‌بینی، چون اینا مذهبیاشون خیلی مذهبی تراشون فقط اسب استفاده میکنن، اصلا ماشین و اینا حاضر نیستن استفاده کنن. اونا دقیقاً مذهبی تراشون هم همونایین که الان این عیدو دارن با جدیت خیلی زیادی برگزار میکنن و نشستن تو خونه‌هاشون مراسمشون رو برگزار میکنن. خلاصه روز عجیبیه برای بودن توی این محله آمیشا. حالا فعلا بریم، من یکم باید کار کنم، بعد دوباره بیام بیرون ببینیم خودمون چی میتونیم پیدا کنیم. مجبوریم مستقل از بیزینس ها عمل کنیم و خودمون بریم بگردیم ببینیم چی پیدا میکنیم. ما بالاخره زدیم بیرون که تو این روستا بچرخیم و ببینیم کجا بازه، کجا میتونیم یه سری مردم رو ببینیم. و الان اومدیم یه هریتیج ویلج، یعنی دهکده میراثی. یه دونه از مغازه‌های اینجا بازه، بریم داخلش رو ببینیم. گوسفند مری میندازه. نه خواستم بگم بچه‌های کوه آلپ، ولی کلا دیگه خرابش کرد. اون دختره هایده و چیز ببک، هایدی و ببک. اینجا یه زمین مینی گلف داره که یه خانواده اومدن تعطیلیشون رو اینجا مینی گلف بازی کنن دوره هم. زیادم به نظر مذهبی نمیان. اینجا داره بساط مینی گلف رو اجاره میده. دقیقاً بغلش هم یه دونه هتله. احتمالاً این کسایی که دارن اینجا مینی گلف بازی میکنن افرادی هن که مثل ما پا شدن سفر اومدن اینجا توی همیش کانتی، ولی الان چون همه چی بسته است اومدن رو آوردن به مینی گلف. ببینم این آب رو توش دهانشویه ریختن، چی ریختن انقدر آبی خوش رنگی شده.
اینجا یه دونه عتیقه فروشیه، مثل اینکه کلا تو این روستاها علاقه زیادی به عتیقه دارن و همچنین میدونن که توریستا هم علاقه زیادی به عتیقه‌جاتشون دارن، واسه همین چندین تا از این مغازه ما دیدیم تا حالا. واقعا خیلی عجیبه چیزایی که میفروشه. بعد نگاه کن این الان یه جعبه است، جعبه $45 با مقوایی. $45 عتیقه است دیگه، لابد خیلی قدیمیه. دیگه چقدر قدیمیه؟ نمیشه که چند مال چه سالیه. با این خانم صاحب این مغازه کلی گپ زدیم راجع به آمیشا. خودش آمیش نیست ولی کلا خیلی ساله که داره اینجا زندگی میکنه و دوستای صمیمی آمیش داره، بخاطر همین خیلی اطلاعات جالبی بهمون داد که حالا وقتی رفتیم بیشتر راجع بهشون صحبت کنیم براتون توضیح میدم. اسب چقدر شبیه گاوه نه؟ رنگش by the delta, there's a river that runs both ways, and the cypress alleys go on for days. If you want to, we can go there, and to be there with you. Catfish is ready to bite, and when the nets are filled with crawfish, it's a sight. If you want to, we can go there, and to be there with you. Oh, گلا به نظرت شبیه چیه نیکا؟ نیمرو. عین نیمروی چیز زردش رو قاطی نکردن، پوچد اگز. هم گنده است، هم خوشگله، هم خیلی شبیه نیمروه. یکی توش سس بنفش ریختن تو سفیدش. گوشتم شد. حالا ما اومدیم شهر تاریخی راسکو هیستوریک ویلیج. اینجا هم همچنان توی هومز آمیش کانتیه، ولی خود این روستا روستای آمیش نبوده. یه روستاییه که توی سال 1815 بنا شده و همچنان دقیقاً همون شکلیه. به خاطر همین یه وایب مثلا 200 سال پیشی داره که ملت میان اونو ببینن. امروز به خاطر اینکه اکثر برنامه‌های آمیشا تعطیل بود اومدیم به جاش اینجا رو ببینیم تا فردا صبح بریم فعالیت‌های اصلی روستای خود آمیشا رو هم تجربه کنیم. حتی یکی از دلایلی که اومدیم اینجا این بود که توی مسیر از کنار خونه ها و عبور و مرور این آمیشا گذر کنیم و بتونیم ببینیمشون که تو روز تعطیلیشون مشغول چه فعالیتایی هستن. فعالیت‌های خانوادگیشون رو دیدیم، دیگه قدم زنیاشون رو دیدیم، اسب سواری، همه چی رو تونستیم توی این مسیر ببینیم. خیلی لذت بخش بود واقعا. حالا بریم فعلا این روستای تاریخی راسکو رو با هم دیگه ببینیم. آره اینجا انقدر اهل استفاده از صابونن که دم مغازش خواسته تبلیغ کنه نوشته soaps and such. کالای نمونهش رو صابون زده، گفته حالا یه سری چیزای دیگه هم داریم. چه کافه محلی بامزه‌ایه. Hello, how you doing? خود این رستوران و کافی شاپش خیلی گوگولی مگولی و کوزی بود، اینجا رو ببین چی درست کردن. حیاط پشتش خیلی دنج و قشنگه، سرسبز، قشنگ، وایب خیلی خوبی داره.
یه غذامون هم گفتیم تو همین شهر راسکو باربیکیو بخوریم، چون که اون روستای آمیشا همه چی بسته است، رستوراناش هم بسته است. اومدیم اینجا که یه غذای محلی روستایی، باربیکیوی روستایی هم اینجا بخوریم. نه تنها بیرونش قشنگه، توش هم قشنگه. آره. اینم از باربیکیوی ما توی شهر تاریخی روسکو کنار برکه. خیلی جالب غذا رو سرو کرده. آورده کل این بریسکتی که سفارش دادیم و روی سینی تحویلمون داد و خیلی هم بوی خوبی داره. واو چه نرم و لذیذم به نظر میاد. در کنارش هم بهمون تگزاس استایل کورن داده، شبیه همون ذرت مکزیکی خودمونه ولی اسمش رو گذاشتن برای تگزاس. مثل سالا شیرازی خودمون دیگه، هر کسی برداشت اسمش رو تغییر داده برای خودش. ولی ما بهش هنوز میگیم ذرت مکزیکی. جدید مبارک. مرسی. اومدیم اینجا توی شهر کاشاکتن نزدیک همون راسکو که قبلش رفته بودیم. دیگه اومدم اینجا یه سلمونی کنم، موام خیلی دیگه پف کرده بود و خیلی تجربه جالبی بود موکوتا کردن توی این شهر کوچولوی وسط اوهایو. وایب اونجا کلا همه ریشای بلند و تتو همه جاشون و مثلا موهای من یه زنه زد که مثلا موهاشو آبی کرده بود و نمیدونم کلا تریپ چیز داشتن، همه تریپ پانک هیپی مثلا این مدلی. و حالا کلی گپ زدیم، کلی هم طول کشید، یعنی همون پولی که تو کالیفرنیا میدادیم و گرفت ولی خیلی مثلا 2-3 برابر بیشتر وقت گذاشت و با دقت همینجوری جزء به جزء موامو کوتاه کرد، یکم شبیه اونجایی که تو کوبا رفته بودیم. باهاش صحبت کردم راجع به زندگی تو این شهرهای کوچولو و اینا، خیلی برام جالب بود. یعنی یه سبک زندگیه که من خودم هیچ وقت اصلا نمیتونم تحمل کنم، یعنی واقعا افسرده میشم، ولی برام جالبه که اینا اینجا زندگی میکنن و واقعا هم دوست دارن، مثلا به این فکر نمیکنن برن جای دیگه. خب خیلی‌ها قطعا فکر کردن و رفتن، ولی اونایی که الان موندن زندگی تو این جور فضاها رو دوست دارن. میگفتش که همه همدیگه رو میشناسیم قشنگ، یعنی تک تک آدمایی که تو خیابون میبینن و میشناسن. واسه همین منو چون نمیشناختن دونه دونهشون اومدن ازم پرسیدن که بار اولته، تازه اومدی اینجا چیکار میکنی؟ براشون عجیب بود که اصلا یه نفر مثلا از بیرون شهر اومده اینجا. اکثرشون اصلا از خارج از آمریکا، یعنی به خارج از آمریکا سفر نکرده بودن، مثلا دورترین سفرشون تهش دیگه لس آنجلس بوده مثلا 3 سال پیش. تفریحاتشون مثلا میگفتش که اینجا نه مال بزرگی داریم نه هیچی، واسه همین تفریحاتشون همش یا باره یا قماره، برن شرط بندی کنن سر مثلا ورزش و اینجور بازیای بیسبال و نمیدونم اینجور چیزا، یا اینکه برن شکار و مثلا این فعالیت‌های بیرون از خونه. و خیلی لایف استایل جالبیه، یعنی اصلا من نمیتونم در خودم تصور کنم یه همچین چیزی رو، ولی هستن دیگه این آدما و خیلی هم همشون مهربون بودن. یعنی من در گذشته مخصوصا بار اول که ترامپ رای آورده بود این احساس بهم دست داد که خب احتمالاً اکثر آدمایی که اینجا زندگی میکنن و مثلا به ترامپ رای میدن و اینا، حالا مثلا 2016 الان که خب خیلی عوض شده شرایط، خیلی‌ها به مثلا دلایل جدیدی به ترامپ رای دادن، ولی اون موقع واقعا حسم این بود که آره فقط از خارجی‌ها خوششون نمیاد و نمیدونم یعنی یه تصورات اشتباهی آدم تو ذهنش میاد که مثلا واقعا بعداً میفهمی که چقدر غلطه. اینا همشون چقدر مهربون بودن، چقدر تحویل گرفتن و خیلی هم آدمای خونگرمی بودن. کلی باشون گپ زدم، تجربه جالبی بود. اصلاح موام توی یه جای کاملا جدید و متنوع. اینم از کافی شاپ مورد علاقه من، تیم هورتونز، که ما هر جا ببینیمش دیگه میریم. به خاطر اینکه من حدود 6 سالی که کانادا زندگی میکردم ازش آیس کپ میگرفتم و واقعا آیس کپاش خوشمزه است. بهتون پیشنهاد میکنم اگه گذرتون به اوهایو، میشیگان یا کانادا افتاد یا اونجا زندگی میکنید، حتما آیس کپ تیم هورتون رو امتحان کنید. به به، بزن به سلامتی. سلامتی. مرد کوشایی که در تصویر میبینید کسی نیست جز حسین که در حال دورکاریه. آره دیگه امروز به خاطر همین قضیه‌ای که تعطیل بود و اینا دیگه ما رفتیم همون مناطق محروم اون یکی مناطقی که دیدین و بهشون سر زدیم، برگشتیم هتل. من دارم پیشاپیش کارهای فردام انجام میدم. از امروز بعد از ظهر نشستم تا 1-2 شبم قراره کارامو انجام بدم. ساعت 11 شبه که دیگه برای فردا برنامه کاریم سبک باشه، چون که به طور
پیش بینی نشده برنامه گشت و گذارمون قراره خیلی فشرده تر از اون چیزی باشه که برای فردا در نظر گرفته. یه فردا هم جمعه است، این روز آخر کاری رو هم پشت سر بذاریم یا آخر هفته رو داریم که قشنگ قسمت‌های بعدی سفر رو بدون دغدغه کاری بگذرونیم. منم اینجا دارم دورکاری میکنم. البته شارژ لپتاپم داره تموم میشه، ولی آره دیگه امروز حسابی گذاشتیم کار کنیم تا نصف شب. Take me back down the old dirt road. بالاخره جمعه شد و این روز تعطیلی آمیشا تموم شد. امروز میخوایم بریم یه سری از بیزنس‌های محلیشون رو ببینیم، خودشون رو ببینیم و توی مزرعه هاشون هم یه چرخی بزنیم، بریم با سبک زندگیشون آشنا شیم. Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs. حالا قبل از اینکه ادامه بدیم خواستم همینجا یکم راجع به این آمیشا و سبک زندگیشون و چیزایی که قراره ببینیم و یاد بگیریم براتون توضیح بدم. اول از همه این که اصلا آمیشا از کجا اومدن. توی قرن 18 آمیشا از سمت آلمان و سوئیس شروع کردن مهاجرت کردن به کانادا. دلیلش این بود که اینا یه فرقه متفاوتی از مسیحیت بودن به اسم آناباپتیست که اینا اعتقاد داشتن که بچه‌ها رو توی سن بچگی نباید غسل تعمید کرد و باید وقتی که بزرگسال شدن با انتخاب خودشون، صلاح دید خودشون که میخوان مسیحی بشن یا نه انتخاب کنن و اون موقع غسل تعمید کنن و این خیلی مخالف بوده با اعتقادات اون موقع. و علاوه بر اون یه سری اعتقاداتی داشتن که با شرایط سیاسی اجتماعی اون موقع اروپا خیلی مغایر بوده. مثلا کاملا مخالف جنگ بودن و مخالف خدمات ارتشی بودن، چون میگفتن که اصلا جنگ چیه که ما بخوایم بریم تو ارتش. اینم باز دولت‌های اون موقع اروپا باش کنار نمی اومدن و همچنین طرفدار جدایی دین از حکومت بودن، زیر بار مثلا قوانین کلی که حکومت‌ها می اومدن به مردم اعمال می‌کردن نبودن و به خاطر این مورد محاکمه قرار میگرفتن زندانیشون میکردن و از این رو اینا میان پناه میارن به پنسیلوانیای آمریکا که اون موقع یکی از جاهای دنیا بوده که از نظر مذهبی خیلی باز و روشنفکر بوده. مثلا اون کسی که فرماندار پنسیلوانیا بوده آزادی مذهب رو به شدت روش تاکید میکرده و به خاطر همین اینا میان اینجا که بتونن آزادی داشته باشن و اون سبک زندگی خودشون رو داشته باشن و مورد محاکمه اروپایی‌ها قرار نگیرن. و این میشه که شروع میکنن از قرن 18 میان هی آروم آروم بیشتر و بیشتر میان. و یه چیز جالبی که در موردشون هست علاوه بر این چیزایی که گفتم، تو دینشون اینا یه تعبیرای متفاوتی از انجیلو دارن و به خاطر همینه که انقدر ساده زندگی میکنن و از تکنولوژی گریزونن. مثلا یه سری جاهای انجیل هست که میگه خودتو با این دنیا تطبیق نده، تماهنگ نکن، یعنی همچین don't conform yourself to this world، یعنی خودت از این دنیا پیروی نکن و زیادی خودتو باهاش هماهنگ نکن. و اینو به عنوان این در نظر میگیرن که نیان خودشون قاطی تکنولوژی‌های مدرن کنن و سبک زندگی ساده رو نگه دارن. یه جا دیگه هم هست که میگه تو انجیل میگه که دل نبند به این دنیا، عشق نورز به این دنیا وگرنه گمراه میشی و یه همچین ترجمه‌ای داره تو فارسی. و اونا باز میان اینو هم تمام این قسمت‌های مختلف انجیل رو میذارن کنار هم و اینجوری تعبیرش میگن که باید ساده زندگی کرد و از تکنولوژی‌های مدرن و مدرنیته دوری کرد. به خاطر همین دیگه وقتی که میان پنسیلوانیا شروع میکنن ایزوله زندگی کردن، کلا اعتقادشون اینه که باید خودکفا باشن، یعنی همه چیزو خودشون تولید کنن. به خاطر همین شغلاشون از اکثرا مزرعه داریه و همه چیو خودشون تولید میکنن، از دامداری و مزرعه داری و همین چیزا برای زندگیشون کافیه. از تکنولوژی‌های مدرن استفاده نمی‌کنن و همینجوری 200 خورده سال پیش که اومدن این سبک زندگی رو ادامه دادن، ولی در طول زمان اینا مورد تغییر قرار گرفته. یه سری فرقه‌های مختلف ایجاد شده که یه سریاشون مذهبی ترن و خیلی سفت و سخت اعمال میکنن، حتی تلفن ندارن، نمیدونم پول نقد فقط استفاده میکنن، حتی لوله کشی آب نمیذارن به خونه هاشون برسه و خیلی هاشون حتی به جای دستمال کاغذی از روزنامه استفاده میکنن توی دستشویی. مثلا اعتقاد دارن که دستمال کاغذی تکنولوژی درست کردنش زیادی مدرنه. غذاهاشون رو فقط روی آتیش درست میکنن یا اجاقای آتیشی و به هیچ وجه حتی از گاز هم استفاده نمیکنن، چون که میگن گاز به صورت غیر طبیعی و مدرن باید بیاد برسه به اون مرحله‌ای که استفاده بشه. اون فرقه های خیلی مذهبیشون خیلی حساسن روی این مسائل. حالا اونایی که بهشون میگن اولد اوردر، اینا یه ذره اومدن با تکنولوژی خودشون رو بیشتر وفق دادن. موبایل رو اکثرشون استفاده میکنن، حتی بعضیاشون موبایل رو با اینترنت استفاده میکنن، روش فیلم و اینا هم میبینن، ولی تلویزیون به هیچ وجه ندارن. سر اینکه موبایل هم تا چه حد میتونه موبایل مثلا موبایل اسمارت فون باشه بتونن روش ویدیو اینا هم ببینن، اینا هم باز بستگی به خانواده داره. خانواده‌های مذهبی تر رعایت میکنن و موبایل‌های خیلی ساده تر میگیرن، خانواده‌های کمتر مذهبی اجازه میدن که از گوشی‌های مدرن تر هم استفاده کنن. ولی جالبه که تلویزیون به هیچ وجه استفاده نمیکنن، سیم کشی برق و اینا هم به خونه‌هاشون وارد نمیکنن، ولی اون کسایی که کمتر مذهبیان با لوله کشی آب اوکی ان، ولی با سیم کشی برق اوکی نیست. تو همین روستاهایی که ما میریم ماشین زیاد
زیاد می‌بینیم و خونه‌هایی که برق و الکتریسیته داره هم زیاد می‌بینیم. با اون که بهش میگن روستاهای آمیش‌ها، دلیلش اینه که اینجا علاوه بر آمیش‌ها منونایت‌ها هم زندگی می‌کنن. حالا منونایت‌ها کیان؟ اونا افرادی هستن که از نظر اعتقادات مذهبی شبیه آمیش‌ها بودن، ولی آمیش‌ها از اونا انشعاب گرفتن توی اروپا و یه سری قوانین و اعتقادات سختگیرانه تری دارن. حالا همون موقع که آمیش‌ها اومدن سمت آمریکا، منونایت‌ها هم اومدن. یه جورایی با هم دیگه قاطی شدن. مثلا توی خیلی از روستاها اینا رو کنار هم می‌بینیم و حالا خودشون به ما میگفتن که این ماشینایی که می‌بینین مال آمیش‌ها نیست، مال منونایت‌هاست. آمیش‌ها امکان نداره ماشین استفاده کنن، فقط از اسب و درشکه اسب استفاده می‌کنن و هر چی سیمکشی برق هم می‌بینین مربوط به خونه‌های منونایت‌هاست، نه آمیش‌ها. حالا بعد از اینکه اینا اومدن توی پنسیلوانیا اولش مستقر شدن، بعد آروم آروم پخش شدن و تو روستاهای دیگه هم مستقر شدن. هم جمعیتشون خوب رشد کرد، دنبال جای جدید بودن، همین که بعضی وقتا احساس می‌کردن که مثلا الان پنسیلوانیا زیادی داره مدرن میشه، زیادی باید خودشون رو قاطی کنن با جامعه. به خاطر همین میومدن بعضیاشون انشاب میگرفتن، میومدن تو جاهایی که یه ذره دور افتاده تر باشه. اومدن سمت اوهایو مثلا میبینیمشون، تو ویسکانسین میبینیمشون، هی توی یه سری ایالت‌های این دور و بر پخش شدن و روستاهای جدیدی رو برای زندگی انتخاب کردن. یه نکته خیلی جالب اینه که یه سریاشون گفتن که اصلا آمریکا دیگه زیادی داره مدرن میشه و جامعهش زیادی داره ما رو قورت میده، ما اصلا پا میشیم میریم یه جای دیگه و پاشدن رفتن بلیز. و اتفاقا ما اون موقع اصلا نمیدونستیم آمیشا کیان، منونایت‌ها کیان. وقتی رفته بودیم بلیز اتفاقی یه سریاشون رو دیدیم دارن با هم آلمانی صحبت میکنن و خیلی برامون جالب بود که اینا کیان و اون موقع رفتیم راجبشون تحقیق کردیم و تو ولاگ بلیزمون هم یکم راجبشون صحبت کردیم. و اینا آره بعدن مثلا تو قرن 20 اینا که دیگه احساس کردن اینجا نمیتونن اون سبک زندگی که میخوان و داشته باشن، پاشدن رفتن بلیز. به خاطر همینه که الان مثلا یه مقدار پخش دارن. زبون اصلیشون بهش میگن پنسیلوانیان داچ و البته این داچی که اینجا میگن به معنی هلندی نیست، به معنی آلمانیه، چون آلمانی در واقع کلمه داچ هم از آلمانی میاد، دویچ. این زبون اینا با اون که آلمانی بوده اصالتا الان اسم پنسیلوانیان داچ روش مونده. همشون این زبون پنسیلوانیان داچ رو بلدن، تو خونه این زبون رو صحبت میکنن که الان خیلی تفاوت داره با آلمانی امروزی چون که 200 ساله داره تغییر میکنه. ولی خب توی مدرسه آلمانی عادی رو هم یاد میگیرن که بتونن باهاش انجیل بخونن، انجیل ورژن آلمانیشو میخونن و به خاطر همین خب با آلمانی هم راحت میتونن ارتباط برقرار کنن و یه جورایی سه زبونه ان همشون. چند تا چیز خیلی جالب دیگه هم که در موردشون یاد گرفتیم و اون خانم دیروز تو سوغاتی فروشی هم داشت بهمون میگفت. یکی این که اینا وقتی که خب همونطور که قبلا گفتیم اعتقاد دارن که بچه‌ها وقتی بزرگ میشن خودشون باید انتخاب کنن که میخوان این سبک زندگی و این دین رو انتخاب کنن یا نه و بعد میرن قسط تعمید میشن. اینا از وقتی 16 سالشون میشه یه جورایی دیگه خانواده‌شون بهشون آزادی میدن، مخصوصا اون فرقه هایی که کمتر مثلا جزء اون افراد خیلی کانسرواتیو یعنی اصولگرا نیستن، اونایی که یه ذره مدرن ترن، به بچه‌هاشون آزادی بیشتری میدن که از 16 سالگی تا زمانی که تصمیم میگیرن برن قسط تعمید بشن و عضو کلیسا بشن، که معمولا وقتی هم ازدواج میکنن میرن عضو کلیسا میشن. حالا میتونه 18 سالگی باشه، 20 سالگی باشه، 22 سالگی باشه. این چند سال و فرصت دارن که به نسبت هر جور که میخوان زندگی کنن. اون کسی که حالا خودش آمیش نبود میگفتش که یک پارتیایی میگیرن که اصلا سر و صداش کلا همه جا رو میگیره و میرن مشروب میخورن، سیگار میکشن، همه کاری میکنن تو اون چند سال و بعد که میرن عضو کلیسا میشن دیگه همه چی رو باید بذارن کنار. اگر هم انتخاب کنن عضو کلیسا نشن که دیگه کلا باید از اینجا برن و میرن جاهای دیگه زندگیشون رو ادامه میدن. ولی تا وقتی که اینجا هستن و عضو کلیسا نشدن و بالای 16 سالن زندگی به نسبت آزادی دارن. اگر که تصمیم بگیرن برن که دیگه رفتن، ولی اگه عضو کلیسا بشن و بمونن و بعداً سبک زندگیشون رو تغییر بدن دیگه کلا شان میشن از کلیسا، یعنی اینکه کلا دیگه طرد میشن از شهر و کلیسا و همه چیز و به ندرت میتونن برگردن بیان خانواده ها رو ببینن، ولی اونم باز نباید کسی بفهمه، یعنی یه جورایی یواشکی میان به خانواده هاشون سر میزنن اگر که کلا طرد بشن از شهر و کلیسا. یعنی دیگه باید انتخابشون رو یه بار انجام بدن. عضو کلیسا شدن دیگه نباید مرتد بشن. و جالبه که با وجود اینکه میرن اون سبک زندگی رو تجربه میکنن، سبک زندگی خارج از این اصولی که خودشون دارن و تجربه میکنن، میگفتن که 85% آخرش انتخاب میکنن که عضو کلیسا بشن و توی همین جامعه باقی بمونن. یه نکته جالب دیگه هم اینه که حتی سبک کلیساشون هم فرق داره با فرقای دیگه مسیحیت. اینا از ساختمان‌های عمومی کلیسا استفاده نمیکنن، یعنی حتی با اون که توی همین شهر برلین که ما بودیم یه دونه کلیسا بود، اون کلیسا مال آمیشا نیست، مال غیر آمیشایی هست که توی این منطقه زندگی میکنن. خود آمیشا یه جورایی کلیساهاشون سیاره و هر 2 هفته یه بار که قرار کلیسا دارن میرن این بساطشون رو برمی‌دارن میبرن توی حیاط یکی از خونه‌ها یا تو محوطه بیرونی یکی از خونه‌ها، اینا رو پهن میکنن، یه کلیسای موقت تشکیل میدن، حدود 100 خورده نفر از نزدیکانشون همه جمع میشن اونجا با همدیگه مراسمشون رو اجرا میکنن و 2 هفته بعدش که دوباره قرار این اتفاق بیفته توی خونه
یکی دیگه قراره کلیسا برگزار بشه، یعنی کلیساهای ثابت ساختمونی رو بهش اعتقاد ندارن. همین مخالفتشون هم به اون کلیساهای عمومی که توسط حالا شهرداری و حکومت و اینا بنا میشه خودش یکی از دلایلی بوده که مورد محاکمه قرار میگرفتن تو قرون قبلی و به خاطرش پا شدن اومدن آمریکا. حالا به زودی هم قراره بریم تجربه اسب‌سواری رو در کنار یکی از همین محلی‌ها داشته باشیم و حسابی باش گپ بزنیم، نقطه نظر اونم راجع به سبک زندگیشون بشنویم. حالا اومدیم اینجا که هم باگی راید بگیریم، یه اسبای این مدلی کابا کالسکشون رو رنت کردیم که نفری $9 بود و اینجا هم میتونیم بریم این گابا گوسفنداشون رو ناز کنیم و بهشون هویج بدیم. خب 2 تا از این قیفا گرفتیم، دونه $1 که غذاهای این برابکسه. بریم که پتشون کنیم. سلام بابایی. سلام خوشگله. این آخه باشه چقدر گوگولیه. همش ریخت. خوشگلی. صبر کن. بکن همه غذاهاتو ریختی. قرار نبودش اینجوری کنی ها. چه نازه. این قیفش هم میخوره. اینا لاما نیستن، اینا نمیدونم آلپاچینو یا همچین چیزایی اسمشون. حالا بهش بذار بخوره. یکی نگاه داری چیکار میکنه؟ آی خدا این چه بیبیه. ای خدا چقدر خوشگله. دهنش چقدر کوچولوه که نمیتونه بجوه. دهنش آره خیلی نمکیه. وای تو چقدر دهنش کوچولوه. میگم نجس نشیم دست میزنیم به خوک. آره چقدر هم زبره، بدنش خیلی زبره. باش همون شیشتاشو میگرفتی. چه بچه کوچولویی داره. مثل بچه هم بخوره. چونها نمیتونه بکنه. خیلی گاوه. ندیده بودم گاو، این نمیدونم قوز کرده اینجوری شده یا واقعا مدلش اینجوریه. فکر کنم بد نشسته باشه کامپیوتر. تو چقدر گاوی آخه، خیلی گاوی، ولی قیافت شبیه سگه. یکم قیافت شبیه سگه. اینم خوکچه های کوچولو. صدای طاووس ها. اینا اسمشون خرگوشای کله شیری ها، لاین هد. میگه $30 بدی میتونی یکی از این خرگوشا رو ببری خونه. نه چقدر نرمه این مرغا، خیلی نرمه. واه چقدر خفنه. اصلا انگار از ابریشمه تنش. غذا میخوری شما؟ نمیخوری؟ فقط گاو گوسفنده مسکین از این قیفا دوست داره. دنیا اومده. ای گودو. من بردم بچه تو. خداحافظ. بای بای. یکی مرغ پالیشه لهستانی. آی اینو ببین. سیندرلا کوچولوه. کلش ازم گرفت. عجب حیوانیه. این چه نازه. این میذاره نازش کنیم. توفم کرد بهت. چه بی‌تربیتی. خیلی بیشعوری.
خیلی بیادبی. و به این میدادیش بخوره. نگذاشت به بقیه دوستاش بدم، تازه آخرش هم اینجوری از اون تشکر میکنه. این چقدر مهربون بود. آره نگاه کن، بعد به این نازش میدادم کنی. ما میبینی با اون که غذا ازمون نگرفت میذاری نازش کنی. اون شر محله است، این مظلوم محله است. وای چقدر اینا خوشگلن، با پاهاشون رو ببین. این عجب خر جالبی، انگار که گورخر رو با اسب قاطی کردن، کوچولوش هم کردن. گورخر و پونی. نه شبیه خوش نیست. خیلی موجود عجیبیه. باز بچه داره بازی میکنه. نگاه میخواد بپره بالا پایین. گناه داره گیر کرده تو این قفسه. گاو اسکاتلندیه ها. حرف بزن ببینم لهجه چجوریه؟ گاوه خیلی خارجیه. این یه اسب بلژیکیه، یکی از بزرگترین اسبای کل دنیاست. ببین چقدر گنده است. وای ابهتش رو ببین، نگاه چه قدی داره. اون پشتش رو نگاه کنی، حتی کم ارتفاع ترین قسمت کمرش از قد من بلندتره. شطوریه برای خودش. خدافظی میکنیم با این اسب بزرگ و میریم برسیم به ادامه مسیر. این مینی دانکی هم هست، آخر کوچولوه، ولی نگاه چه سر و صدایی از خودش در میکنه. با این قد نیم وجبیش سر و صداش از 10 تا خر گنده بیشتر بود. Oh, now we're gonna do a buggy ride with our friend here. What's your name? Abe. Abe. Very Yeah. nice to meet you. And the horse's name is Charlie. Charlie. And Cool. now we got to put it in reverse to get started. Okay. Back up, Charlie. Back up, Charlie. Here we go. Back up, Charlie. Charlie is 17 years old, and I've been driving him for about 10 years now. 10 years. And yeah, we are kind of friends. Wow, that's amazing. Yeah. So did you raise him as a baby? No, they bought him. I'm not into dealing. I don't know where they got him. Okay. Here's a treadmill for the horses. That's a treadmill for the horses right here in the breezeway. Oh, nice. They train him here? Yeah. Wow. Now, may I ask you where you're from? Yeah, of course. Yeah. We live in California, but we're Persian from Iran. Persia. All right. Have you seen people from Iran here before? Yeah. Oh, nice. I just recently had folks from Persia. I really enjoy that. I'm interested in geography anyway, and then somebody from a country I'm not familiar with, I'll find it. I have a real good world atlas, and I can find just about anything in it. Here are some alpaca. They sheared them. Now they look like poodles. Yeah. Some years ago, there was a vehicle in the parking lot. It was a pickup with a camper on, and it had very strange-looking license plates. I knew it wasn't from Ohio, and there was a number, and then it said Carrington. Then I went into the index of my World Atlas and looked up, found Carrington, and then I went back to where it referred to. Then it was a state in southern Austria, Oh. and that vehicle was here. Wow. We got it all That the was way. interesting. So I wanted to ask you about the lifestyle here. I know, of course, you know that Amish people are famous for not using technology, but of course that's not always the case. So I'm curious to know, like, how do you see it? Like, are there like a lot of people who are strict about it, or is it like has it changed over the years? How long ago has it changed? Or like, Well, overall, in how my do you- lifetime, I've seen a huge change, and our people have changed some too. But we don't have like the radio and television and computers in our homes. Oh, okay. And we kind of frown on modern technology. That is, using it ourselves. Okay. It's got its place, you know. And how about like phones and internet? We have no internet but phones, at least close by. Here are some Jacob's sheep, also called full-horn sheep. What part of California do you live? Orange County. All right. I have Orange County quite often. Oh, have you been to California? I have been to California 4 times. 4 times? 4 Oh, times. man. Wow. The last time we went with my brother on a cruise from Miami to Los Angeles, and then we spent about a week yet in California. We got to see the huge sequoias. Oh, nice. So, Yeah. Yeah, they're amazing. Yeah, they are absolutely amazing. But I haven't seen many Amish people in California. Yeah, like most but- of them but live here, we right? do, yeah, there's we do travel some. Now some of our people don't have any interest in traveling, but I had.
We normally travel by train. Let's see, every time I was in California, we traveled by train. But you don't own a car, right? We don't own it. No, we don't. If we go a distance that's too far for horse and buggy, we hire somebody to take us with a van or a vehicle. Oh, okay. So it's okay for you to use a car, but not drive the car. Right? Yeah, Oh. right. So the cars that we see a lot of cars in Holmes country, do they belong to non-Amish people, or is it like Yeah, some of them yeah. are okay with it? Yeah, the Amish people don't have cars. Oh, okay, interesting. None of them, right? No, None of them. no. Yeah, because I heard that some of them they have cars by their horses. No, but- not that. Next to their We don't drive cars. Oh, okay. Oh, okay. Normally, you know, it said if you have a car, you're not Amish. Oh, I see. Oh, okay. So then a lot of non-Amish folk live in Holmes country. Oh, yeah. Oh, okay. yeah. Oh. A lot of Mennonites. Yeah, someone told me Oh, it's like Mennonite, okay. the cars are mechanical, so maybe that's why they're okay to. Well, drive we a car. wouldn't be near as closely knit if we'd have cars. We'd be more spread out. Like our family, they are all within 20 miles of us, our children and grandchildren. I've seen like the use of credit cards and those kind of transactions. Yeah, we use credit Oh, credit cards. Oh, and, yeah. and how long has it been? Because I've heard like in the past, until recently, maybe you know, like they prefer to use cash. Like, is that Yeah, correct? it's probably 30 years that I've had a credit card. Oh, okay. So it's okay. But what about like the more, I guess the more conservative parts? Like, where do the most conservative Amish people live? In other Farther states? north, there's some that are quite a bit more conservative than us. Oh, okay. Now, this fence is the property line. Hirschberger's farm is to our right. They have 77 acres, and you can see just about all of it from here. Oh, okay. And now, the farm across the valley is around 120 acres and comes right to here. That farm has been in a Yoder family since 1920. Now, we live about 10 miles south of here on the farm where I was born, and I never lived anywhere else. But my wife grew up right there, the next farm. Oh, wow. That's where she grew up, and we got married at the farm across the valley there. Oh, you got married there? Yeah, Very nice. yeah. I think about it every time I go by. Amazing. You see your wedding location every day. And that's right. Wow. We've been married 60 years, 5 months, and 27 days. Wow. You're, oh my God. You know the exact number of days. Yeah, Wow. And what's the population of Amish? 60. 60,000. Yeah. 60,000. And they mostly work in the farms, right? Not anymore. It used to be, but not anymore. Our young guys are having a struggle making a living on the small family farm. Many of them will work in factories or have their own business. I read somewhere that Holmes County has more family-owned businesses than any other county in Ohio and the least unemployment. That's nice. Impressive. So why is it that on the map it says home country, but then we also say home county? Like, which one's the right one? Like County. County is correct. Holmes County, yeah. Oh, okay. Yeah, on the map I see Holmes country for some reason. But then- that's just not. must be a mistake. Oh, okay. So my apologies for saying it No, it's incorrectly to begin with. We are actually in Geshopton County. We're about 10 miles south, and we're just across the county line in Geshopton County. Oh, okay. How many children do you have? 8. 8? 8 kids. Wow. How old is the oldest? He's 57. Wow, really? Yeah. You don't look that old. He's 57. Our youngest, our baby, is 43. 43. Wow. Yeah, we have a very blessed family. If we need help, they are there right now. How Wow. many grandchildren? 29. 29 grandchildren. Yeah. And they all live here? Yeah, they're all within 20 miles of us. Oh, That's okay. great. 18 great-grandchildren. 18 great grandchildren. Wow. And may I ask how old are you? If your oldest son is 57, then you should be at least 15 years older. You said they've been married for 65 years, so if you got married at, I guess, 18, Oh, yeah, that's right. 80, 84, I'm 82. 82, okay. 82. Very nice. Orange County is south of Los Angeles. Yes. What's your town? Costa Mesa. Costa Mesa. It's close to Newport Beach, if you know that. Coast of, Did I'm you sure visit Orange County when you went to California? no. Next time you should go to Laguna Beach. It's wonderful. I didn't see much of city life when we were there. We'd go, like the train would go through Los Angeles, and I had a good friend in Sacramento. We got off the train in Emeryville, San Francisco. But we were really out to see the natural, like the national parks, you know, and the redwoods and the sequoias and Yosemite and Monterey Bay. Nice. But you don't have any families in California? No, Friends? I am not aware of any Amish in California.
So do you ever watch like YouTube or any like entertainment TV? No. Or nothing? No, we haven't got that. Hirschburners live right across the street there in the White House, and the building right straight ahead of us, the bakery, that's where the goodies come from. Is it My a wife- different town? My wife grew up the next farm down the street, and we got married over there at that farm. Nice. Yeah, I think about it every time I go by. So you live 10 miles away. Is it a different town? Is it called something else? We are in Goshakum County. Our closest town, just a little village of like 200 people, New Bedford. New Bedford. Okay, Yeah. okay, I've heard of that. Our address is Baltic, and that's like 3 miles from our house. And do you speak Pennsylvanian Dutch? Yeah, it's not Dutch, it's Deutsch. Okay, yeah. The Germany people. I know it's not like Dutch, the Holland Dutch. That's right, Yeah, exactly. it's German. Exactly. And is it mutually? And do you understand like German from Germany, and they understand? We, you? if we have folks from southern Germany where our ancestors came from, we can carry on a conversation. But it's changed quite a lot, huh? It has. It has. Now we speak German among ourselves, and our children, most of them can't speak English until they go to school. Oh. And in our own schools, they have to speak English on the school grounds, so they learn English. I see. We're all bilingual. Very nice. We Very can nice. speak English well enough to get along. So how many other languages do you know? None. Oh. None. Okay, Now that's I enough. I have so many Spanish-speaking folks that I got learned how to say what my horse's name is in Spanish. El caballo say Ayoma Charlie. Yeah. We also know a little Spanish. He's more fluent in Spanish, but yeah. Okay. In Persia, you'd speak Persian. Yes, Yeah. yeah, Farsi. But we also have a huge community of Persians living in LA or California, yeah, all over the world. I beg US, pardon? Canada. So we have a big community of Persians living in Okay. California All or right. even in US and everywhere. Yeah. All right, all right. Canada. Well, you know, our churches keep us close together. We, if we would move to California, there wouldn't be an Amish church there unless some church would be started. You know, looks like we have a busy day here. Yeah, this rain cannot stop people from coming. اینم از پایان It مساره was great talking to you. Yeah. We enjoyed that. So nice to meet you. Thank you Nice. so much for sharing so much nice you're information very with us, for sharing My your pleasure. experiences. Very nice meeting Very you. nice Thank chatting you with so you and much. meeting. Thank you. خیلی اولد فشنه، عالیه. بیا ازش بگیریم، خیلی بامزه است. اونجا پاپکورنا رو درست میکنن، اینور میفروشنش. اینم از پاپکورن اولد فشنمون که $2 گرفتیمش. اینجا درست میشه تو این دیگا. مقصد بعدی که اومدیم اسمش هست یودرز آمیش هوم که میتونیم بریم داخل دوتا از خونه های آمیشا و مدرسه شون رو ببینیم. کلا اینجا آمیشا چون خیلی دوست ندارن غریبه ها وارد خونه شون بشن، نمیشه داخل خونه ها رو رفت تو حالت عادی، ولی اینجا جاییه که تور داخل خونه گذاشتن و میشه رفت و دید و کلا سبک زندگیشون رو از نزدیک مشاهده کرد که داخل خونه شون چجوریه. حالا بیرون خونه رو که تا الان دیدیم تا حد خوبی، میریم داخل خونه ها رو هم ببینیم. اولش اینجا یه دونه سوغاتی فروشیه که میایم وارد میشیم و بلیطامون رو میگیریم برای تور و یه چند دقیقه صبر میکنیم تا نوبتمون بشه، بعدش میریم تور رو شروع میکنیم. قیمتش هم نفری $15 بود برای تور کامل، هم تور دوتا خونه است، هم یه مدرسه است، هم دوباره یه اسواری دیگه اینجا هم خواهیم داشت. پکیج کاملش رو گرفتیم چون که خیلی به صرفه تر بود. کلا $4.5 بیشتر نبود باگی رایدش. آره کلا هم قیمت ها اینجا خیلی خوبه. خیلی. قسمت غذای دیروزمون هم خیلی خوب در اومد. هتل هم به نسبت سایز و ایناش مثلا شبیه $100 به نظرم خیلی خوبه تو آمریکا. کلا قیمت خوبی داره اینجا تو روستا. وسط روستاییم چون. آره. البته حس میکنم اونقدی هم سوغاتی‌هاش البته ارزون نیست. یعنی در کل شاید حالا کافی شاپ ها رستوران‌هاش یه سری‌ها ارزون باشن ولی سوغاتی‌هاش ارزونه. بازم برای توریستاست دیگه قیمتا. الان نگاه مثلا اینو گذاشته $30. چی آخه؟ خب چون دست سازه شاید برای همین گرونه. آره اینا تولید انبوه نیست دیگه، همه چیشونه اینا با دست درست میکنن، دستگاه و کارخونه و اینجور چیزا اونجوری ندارن. $32. Handmade product of Amish County. اینجا پروسه ساخت یکی از این خونه‌های آمیش رو می‌بینیم. نگاه کن چقدر همه دوره هم با همون لباسای محلی و سنتی خودشون وایسادن دارن این خونه رو دست جمعی میسازن. اینجا هم قشنگ با تصویر نشون داده که داره یکی از این خونه‌های آمیش ساخته میشه.
نیکا اینو ببین خیلی باحاله. نگاه همه این آمیشا دارن با هم دیگه یه خونه رو میسازن، هم با لباسای سنتیشون. یعنی حتی برای ساخت و ساز هم همین لباسا رو میپوشن. اینقدر دست جمعی منظم همه دارن این خونه رو از 0 تا 100 بنا میکنن. And if you have any questions, feel free to ask. Alright. Okay. I eased out of bed just for sunrise. Grabbed my backpack and I was out the door. Wishing I could have seen the look in your eyes. Then a fly on that wall. Now I'm on the morning train down to Savannah, or somewhere else where no one knows my name. She's actually matching my shirt. Yeah, you're matching my shirt. I can't put you in my bag and go. دست میزنی صدا میده. میگفتش که اینا شیراشون 6% چربی داره. اینا 2 هفته شونه تقریبا. 2 قلو هم هستن. I'm going to, if you'd like to stand on the porch here, then we'll be out of the rain, because it looks like it's out این of the زنگی که شنیدین برای اینه که صدا بزنن مردم رو برای این غذا. اینم مزرعه شخصی خودشونه توی حیاط خونه که توش هویج و چیزای دیگه میکارن برای کل سال و توی این شیشه های خالیشون رو میذارن روی این چوبا که یه سری از محصولاتشون رو در میارن بعد بتونن توش نگهداری کنن. حالا میریم وارد یکی از خونه ها بشیم. اینا دستشویی داخل خونه ندارن، دستشوییاشون بیرون خونه است. Come right in here. We'll be in the kitchen in a minute, but I'm going to talk a little bit here. الان سبک اجاق گازاشون رو میبینیم که چوب میسوزونه. Still make their own butter. این عروسکاشون رو گفتش که گروه‌های خیلی مذهبی ترشون حتی حاضر نیستن که عروسک معمولی از بیرون بخرن، حتما باید این سبک باشه، صورت نداشته باشه و لباسای تیره بهش بپوشونن. حالا اونایی که کمتر مذهبی ان اوکی ان که عروسک معمولی از بیرون بخرن ولی باز باید لباس سنتی تن عروسکاشون بکنن. I've been trying to break through. I've been dying to be with you, but my attempts have often failed, and the way the day has sailed. این خونه‌ای که الان دیدیم مربوط میشه به سبک خونه‌های گروه‌های مذهبی ترشون. کلاً فرقه‌های خیلی مختلفی دارن اینا میشا و یه سریاشون خیلی مذهبی ترن و کمتر از تکنولوژی استفاده میکنن. این یکی مربوط به اوردریه که بیشتر آزادترن و بیشتر از تکنولوژی استفاده میکنن. And with every failed attempt, only grew my self-contempt. No peace around, 12 time around, while away in bird. میبینیم که تو این خونه جدیدا دیگه لوله کشی آب و اینا اوکیه. اینا رو بهش میگن خونه اولد اوردر، یعنی کسایی هن که دو جزء فرقه اولد اوردرن و یکم کمتر مذهبی و حساسن روی رعایت تمام اون قوانین سنتی. اینجا هم میبینیم که خونه چقدر مدرن تر شده و مبلمان مدرن تر داره، بخاریش مدرن تر شده، الکتریسیته نداره ولی از این نورا داره که با باتری کار میکنه. این برم چراغ گازی داره. اینجا آشپزخونه‌شه، یک نفرم همینجا داره غذا میپزه همین الان. Must choose. Will I win or will I lose?
Will I hold on to what no longer serves me? Or will I heed the call that deserves me? Free thoughts. اینجا میبینیم که استفاده از گازهای گازی هم مشکلی نداره توی این خونه‌های سبک جدید، ولی خب همچنان الکتریسیته ندارن. حتی این چراغی هم که این بالاست با باتری کار میکنه. حالا بریم طبقه بالاشو هم ببینیم. اینجا اتاق بزرگسالانه. بعد میتونیم یه سری از این لباسایی که استفاده میکنن رو ببینیم. اون فرقه های خیلی مذهبیشون فقط لباسای تیره میپوشن. این فرقه هایی که یه ذره متعادل ترن لباسای روشن میپوشن. و البته این لباسی که اینجا میبینین لباس یک شنبه هاست برای کلیسا که هر 2 هفته یه بار برگزار میشه. تو حالت عادی مثلا حالا میتونه رنگ‌های مختلف باشه. این یکی بنفشه، میبینین که سبکش فرق داره، میتونه آستیناش کوتاه باشه. ولی اون مذهبی تراشون همیشه لباساشون آستینای بلندی داره. این کلاها هم که همیشه زنا سرشونه. اونایی که خیلی مذهبی ترن روی این کلاه یه دونه کلاه این شکلی گله گنده هم میذارن. آره اینم که کلاه مردونشه که اصولا همیشه مردا هم موهاشون رو با این کلاها میپوشونن. اینجا اتاق دختر تینیجره. دخترای تینیجرشون لباسای این مدلی، یعنی سبکش میبینین مشخصه که آمیشه، سبک ساده است ولی رنگی رنگی میتونه باشه. به محض اینکه عضو کلیسا میشن 18 سالگی به بعد برای ورود به کلیسا باید از این مدل لباسا بپوشن. البته که خب همونطور که گفتیم خانمای بزرگشون هم لباسای رنگارنگ اینجوری میپوشن، ولی این سبک مثلا خیلی دیگه رنگای روشن جیغ این مدلی بیشتر مال دخترای تینیجره. این اتاق برادراست، این طرف برادران کودک و نوجوان. اینورم اتاق دخترای کوچولوتره، یعنی قبلش تینیجرها رو دیدیم، اتاق تینیجرها. این یکی اتاق خواهراست، همه اونایی که هنوز تینیج نشدن، یعنی یکیشون که یه ذره بزرگتر میشه میفرستنش تو اون یکی اتاقه که مثلا چی باشه، پرایوسی داشته باشه، فضای شخصی خودشو داشته باشه، ولی دختر کوچیک‌ترها با هم دیگه یه اتاقو شریک میشن. شیرینی پخته این خانم قشنگ آماده که قرار نیست بخوریم ما. اینجا انقدر بوی شیرینی ها پیچیده بود دیگه گفتیم بریم چند تا شیرینی بخریم ازش و حالا اینا رو هم بتونیم چی میگن حمایت بکنیم. قیمتی نداره شیرینیاش، هر کدوم $1. حالا نهایتا یه سری شیرینی $2 هم دیدم اونجا، ولی اکثرا همش $1. بعدم میگفتش که هر چی بخوای دیگه همینجا پولشو به صورت نقد میذاری، ولی بر اساس پایه اعتماده. حتی میتونی چنج هم بخوای بکنی، پولتو عوض کنی، باز میتونی از همون صندوق دراری بقیه‌شو بعد بدی. بزرگتر بذاریم پولشو خودت برداری. اومدیم برای یه از سواری دیگه. What's your name? Sadie the horse. Ray's my Ray is your name. Okay. And the horse's name is Sadie? yes. Sadie. A common female name. Come on. You live here in Ohio or out of state? No, we live in California. Oh, California. Yes. And we're originally from Iran. Do you know Iran? I know California, But the do you- western part of the U.S. But do you know the country Iran? I've never been further west than Kansas, Okay. but I know the map. Okay. Do you know where Iran is on the world map? Well, yeah, we live on County Road 172, which comes off 515 up here. How do you like living in this beautiful area? Well, I've been always in this place. Of course. So I'm just curious, like, because I hear like some Amish people use some level of technology. How about like you and your family? Like, do you use like phones, or do you watch YouTube, for example, or TV shows? Like telephone we have. Phones and like phones with internet access? Well, we don't use that internet, no. Oh, you don't use internet. You just use the phone for calling each other? Yeah, So how about cinemas, like theaters? Do you watch movies ever? no. Have you always lived in California? No, we've lived in California for about 12 years. Before that, I lived in Canada. I also lived in Iran many years. My wife lived in Malaysia, Canada, US. So you've been in different places already. Yeah.
And have you moved around in Holmes County? Like, did you live in different areas, or have you lived in the same house? Very little. I was born and raised about 8 miles. 8 miles from here. Yeah, now it's more like 2.5 miles. And So when you you moved out of your childhood, was that about 13 years ago that we moved barely half a mile? barely half a mile. Okay. That isn't much. 13 years ago. If I'm right. How about when you moved out of your childhood home, like out of your parents' home? Did you build a home nearby, or how did you? We had bought a small farm actually. The house and farm was on. Oh, okay. You bought a new farm and there was a house was on it. small Okay. as far as that's concerned. And then you lived there until like 13 years ago. Yeah. Yeah, we would have lived over 40 years in the other farmhouse. How many children and grandchildren do you have? We have 21 grandchildren. Well, we had 5 children, 21 grandchildren, and 9 great-grandchildren. 9 great-grandchildren. And, Do you have children? No, not yet. No. Do all of your kids and grandkids also live in this area, close by? Not all. No, the one family, one of the girls' family, lives in southern Ohio. Southern Ohio. Then we have a son living in New York State. They could buy cheaper land for farming in New York State than the Cantaloupe. Okay, nice. So did any of your kids or grandkids choose to like follow a different path, like follow a different lifestyle? Well, the one would have automobile. One of Where them others moved. don't. Oh, okay. So and where is he or she living now? But they're still living close by. Close by, in Ohio. But The one you said lives in southern Ohio. yeah, but they live clean. But one son lives local. Doesn't live quite like us Amish do as far as that's concerned. Oh, pretty similar, but they're not. It's some similarity. Oh, okay. Did I give you a short one too? That one? Yeah. Oh yeah, you showed us that part. All right, thank you so much. Nice Yeah. meeting you. Yeah, Nice thank chatting with you. Yeah, it's easy to get out of this. Oh, okay. Thank you so much. Thanks for sharing your experiences with us. Thank you. حالا اومدیم برای تور مدرسه‌مون. اینجا یه کلاس درس خیلی تیپیکال. خب حالا ما میخوایم این پینمون رو بزنیم تو نقشه که از ایران اومدیم. اینجا 2 نفر دیگه هم از ایران اومدن. حالا ما میتونیم بزنیم سمت شیراز. ها بیا سمت شیراز کسی نیست. آره 2 نفر قبل ما اومده بودن تو همین ماه، چون گفتش که اینا رو هر ماه عوض میکنن. چون پر میشه دیگه. ولی جالبه که همین اخیراً از ایران، یعنی ایرانی مهمون داشتن. یه دونه تهران الان داریم، یه دونه اینجا مشهد، یه دونه هم شیراز. یه سری توضیحات این خانومه بهمون داد راجع به سیستم آموزشیشون. اینا درساییه که میخونن توی مدرسه، از تلفظ گرفته تا وکابولری، لغت بلد بودن و همین املا و خوندن و نوشتن و ریاضی و انگلیسی و تاریخ و جغرافی و آلمانی، یه مقداری زیست شناسی و بهداشت میخونن و دیگه تعلیمات دینی و انجیل. و فقط هم 8 سال درس میخونن، بعدش دیگه از 14 سالگی میرن سر کار. When the sun's going down, no stars in the sky, I'ma head down the road across county line where the roll-ups. پرچم سوئیس، پرچم آمریکا و پرچم اوهایو. حالا اومدیم روستا یا شهر شوگر کریک که توی همین هومز کانتیه. به اینجا میگن سوئیس کوچولوی اوهایو. خیلی شبیه سوئیس درستش کردم. بریم ببینیم شکلات چی داره. امیدوارم شکلاتاش به سوئیس نرفته باشه، چون وقت نیکا میخواد ساکشو پر کنه با شکلات. اینجا بزرگترین ساعت کوکوی دنیاست، در سوئیس کوچولوی ایالت اوهایوی آمریکا. شاید خودتون از نزدیک دیده باشین یا توی فیلم ها دیده باشین، اینایی که یه پرنده مکانیکی میپره بیرون کوکو کوکو میکنه، این بزرگترینشه توی دنیا. پرندش هم زرده. البته خودشون میگن بزرگترینه، حالا من تحقیق نکردم، اگر که بزرگترین نیست توی کامنت ها بگین. اینجا زیر زده. آره.
تزیینم نکردن آخرش ها. آهنگش بیشتر شبیه مکزیکی بود نه؟ خیلی شبیه بود. خب بریم یک کم چرخ بزنیم توی این شهر سوئیسی. میریم اینجا برای غذا. چه فضای لایو خوبی هم داره. اینم از غذای آمریکایی ما در شوگر کریک اوهایو. نبسته هنوز. ثانیه های آخر قبل بسته شدنش رسیدیم ما. این آجیل ماجیل داره، این در بستنی مستنی داره، آنتیک مانتیک هم که قبلش دیده بودیم. اینجا هم باز یه بخش دیگه شه. این چیه؟ چی برداشتی؟ یه بسته آجیل برداشتم که توی راه بخوریم. هم مغذیه هم این که کلی مسیرمون زیاده دیگه، سری 2 ساعت تو راه. آره پنیر سوئیسی هم اشانتیون بهمون دادن با این کوپونه که یه خانومه همجوری تو خیابون داد، گفتش که برین سوپرمارکت رو ببینین و پنیر سوئیسی بگیرین. قیمتش 1.89 دلاره. ببینیم پنیر سوئیسی چجوریه. خیلی خوشمزه است. من هر پنیر رو دوست ندارم ولی این واقعا خوشمزه است. اسم پنیرش هم بگم، اسمش کولبی چیزه. اگه اومدین میتونین از این پنیر محلی سوئیسی اصل جنس بگیرین تو آمریکا. با شیر بز سوئیسی درست شده. اینجا رو ببین چه بامزه است. فکر کنم این هتلی چیزی باید باشه، روی ریل قطاره. همه اتاقاش هم اینجوری شیک و پیک و تر و تمیز کنار هم چیده شده. میکا اینجا چه مغازه‌ایه؟ دیگه انتیک منتیک فروشیه دیگه. راست میگی. انتیک منتیک. رسیدیم به پایان ولاگ آمیش ها. امیدوارم که از این ولاگ هم لذت برده باشین و اگه این ولاگ رو هم دوست داشتین با یه دونه لایک از کانالمون حمایت کنین. ما که خودمون خیلی حال کردیم با این نواحی روستایی وسط ایالتی آمریکا، حسابی لذت بردیم. برامون تنوع خیلی جالبی بود. دوباره داریم در ادامه برمیگردیم به شهرهای بزرگ و مدرنی مثل پیتسبرگ و واشنگتن دی سی. با ما در ادامه مسیر همراه باشید. دیگه الان از اینجا یه 2 ساعتی راه داریم تا پیتسبرگ. به کوب میریم و در ولاگ بعدی شهر پیتسبرگ رو بهتون نشون میدیم، ایالت پنسیلوانیا. اگه سابسکرایب نکردین همین الان بکن که ولاگ بعدی رو هم از دست ندین. تا ولاگ بعد، بدرود.